سلام و درود خدمت همه، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. برگشتیم با قسمت ششم از ساخت ربات تلگرام با Nest.js و Node.js. دوستان، من عادتمه که پلتفرمامو کلا رو داکر ران کنم و با داکر تست بگیرم. برای همون بود توی دور قبلی انگار من اومدم چه حرکتی زدم، اومدم اینجا براتون یک داکر کامپوز نوشتم که داخل این یه نتورک درست کردیم، انگار یک قسمت بیلد ساختیم که از روی این بیلد کنه و حالا یه استوریجی داشته باشه. یک ایمیج براش تعریف کردیم، اسمشو گذاشتم Nest.js ورژن 10.1.17 با سیستم عامل آلپاین 3.18. یه ENV فایل بهش دادیم که از اینجا ایمپورت میشه، داخلش یه نتورک داره، یه پورت اکسترنال داره و یک ولومز که یک استوریج بهش دادم که فایل های داخلی بیرونیش از طریق این بهش وصل بشه. ورکینگ دایرکتوری شد، گفتم که ریشه /opt باشه، کل فایل من میخوام داخل /opt و کامند npm run start dev. دوستان اگه تا حالا با داکر کار نکردین و اطلاعاتی ندارین، این فایلی که من ساختم خیلی ساده، کوچولو و کار راه اندازه و شما رو درگیر تنظیم زیاد کانفیگ نمیکنه. کلا همین داکره برای شما برای اینکه پروژه Nest.js تون رو اجرا کنین کفایت میکنه. اوکی، تنها دستوری که شما نیاز دارید، من فقط دور قبلی تست ازش گرفتم، داکر کامپوز آپ دشتی رو شما میزنی و کلا پروژت میاد بالا. الان اگه ما چک کنیم یه کامپوزمون که به صورت یک گروپ هست، اپ یک رو ران کرده و از من میشنوین به هیچ عنوان به داکر کامپوزاتون کانتینر نیم ندین، به خاطر اینکه داخل داکر سوار دچار مشکل میشه. حالا اونم مباحث داکر بهش کار ندارم، ولی همینا بدونین. همین الان پروژه من ایمپورت شد، اپ ماژول اینیشیالایز شد، بات ماژول اینیشیالایز شد و خود اپلیکیشنمون هم نست اپلیکیشن ساکسسفولی استارت شد. اوکی، خب این تا اینجا رو من به شما توضیح دادم. قسمت داکرمون و راه اندازی، میریم سراغ اصل کار و کانفیگ خود برنامه. اپ ماژول که اینتری ماژول اولیه ماست، یک ماژولی داره به اسم بات که اولین ماژولی میشه که انگار کارش راه میفته و این بات ما یه بات سرویس داره. خب این بات سرویس اول از همه بعد اکتیو بشه. برای انجام این کار من یکم حروف رو بزرگتر کنم، میام اینجا داخل این قسمت میگم آقا این پروواید کن برای من یکی از پرووایدرهای من که سرویس ها هم جزو پرووایدرها هستن در Nest.js، بات سرویس محسوب میشه. کلا هر چیزی که اینجکتبل باشه جزو پرووایدرها محسوب میشه. حالا قطعا لازم نیست حتما اینجکتبل باشه، ولی یه دسته از یکی از خصوصیت های مهم پرووایدرها اینجکتبل بودنشونه که قابلیت اینجکت شدن دارن. اگه دقت کنید داخل بات سرویس یه ات اینجکتبل داره. الان اینجا ماژول بات سرویس من فعال شد، یه چک میکنم اروری نداره، داره به درستی کار میکنه. خب بات سرویس من اکتیو شده، یه دونه کامیت براش میزنم، گیت نقطه گیت کامیت داش ام شور دو نقطه ادینگ بات سرویس تو بات ماژول as provider. خب تمام، این از این. بعد unreceived message handler، دوستان هر پیامی که تو ربات تلگرام میاد توسط اینجا میتونیم یک دونه آن ایونت روش بذاریم به اسم مسیج. هر پیامی که میاد بگیم بفرستش داخل این پیام، این متد اینجا. خب طبیعتا ما باید بفهمیم این پیام توسط کدوم یوزر اومده و به کجا داره ختم میشه، نیتش چی بوده، آیا در ادامه یک پیام قبلی بوده، یک رشته دیگه بوده یا چی. بذارین دوستان من پینت رو باز کنم، یه چیزی رو همینجا راجع به ربات تلگرام توضیح بدم که چرا اصلا داره این آموزش اینطوری ثبت میشه. شما فرض کنین این بات تلگرام ماست. خب این بات ماه، اگر که فونتش رو بیاریم بالاتر و این رو بذاریم این وسط، این بات ماه. خب فرض میکنیم 3 تا یوزر مختلف پیام میدن.
یوزر 1، یوزر 2 و یوزر 3. میدونم خیلی خوش خطم و اصلا یاد گفتنیست. خب آقا یه ماژیک هم برمیدارم من اینجا و میگم این ستا سند مسیج میکنم به بات. اوکی، پیامایی که اینا رو ما توی ربات در نظر میگیریم انگار بهشون میاد، تنها خصوصیتشون که فرق میکنه یه چیزی هست به اسم آیدی. هر کدوم از این یوزرها، چقدر جالب کشیدم، یه چیزی دارم به اسم آیدی. خب آیدی اختصاصی خودشون، یعنی هر کسی که پیام میده یه آیدی داره. خب مسئله اینجاست، این آیدیایی که میاد شما باید بفهمی که تو پیامت ممکنه 3 تا پیام پشت سر هم بیاد از 3 تا آیدی متفاوت. چطور میخوای بفهمی این پیام ادامه کدوم پیام مال کدوم آیدیه؟ بذارین واضح تر بگم. یه جدول من اینجا بکشم، بذارین اینو با اکسل نشون بدم. شما یه رشته کاری داری، شما فرض کنید دوستان یک چی میگم بهش خدایا، یک سری یه رشته پیام دارین که داره از سمت یوزرها به ربات شما ارسال میشه. حالا این یوزرها میتونن گروه باشن، میتونن چجوری بگم حتی یک شخص عادی باشن، یه پرایوت اکانت باشه. خب اینو زوم میکنم یکم بزرگتر شه. میگیم آقا اینجا میگیم که مسیج، اینجا میگیم که آقا سندر ارسال کننده، میگیم آقا یوزر آ، یوزر آ میفرسته سلام، یوزر ب میفرسته شاپ، یوزر ب سی میفرسته آقا جان مثلا شاپ 3 تا کتاب. خب یوزر سی میفرسته که سلام، یوزر بی باز میفرسته که go to payments، درگاه پرداخت. خب payment gateway، خب رفتم به درگاه پرداخت. این وسط همه اینا توی یه رشته میاد. تو برنامه نویسی عادی شما یه چیزی داری به اسم کنترلر. خب من این پایین نویسم کنترلر. این کنترلر جریان ها رو جدا میکنه. فرض کنین شما الان اینا رو اینجوری ریختین، اگه این تو کنترلر بود اینجوری میشد سندر مسیج، باز میشد سندر مسیج، باز میشد سندر مسیج. کنترلر برای شما میومد بخش ها رو تفکیک میکرد به 3 قسمت جدا. خب یوزر آ، یوزر بی، یوزر سی. یوزر آ فقط قسمت و پیپلاین خودشو داشت، یوزر بی پیپلاین خودشو داشت، شاپ ست کتاب، یوزر سی هم پیپلاین خودشو داشت. خب و اینطوری تفکیک رو انجام میداد. با این تفکیک شما خیالت راحت بود تو اون جریان پردازشی هیچ کس دیگه دخالت نمیکنه و میتونستی بهش یه آیدی بدی که اون آیدی برگرده. خب ولی توی ربات تلگرام شما انقدر دستت باز نیست، مخصوصا اگه بخوای از کیبورد لیوت خود به صورت گلوبال استفاده کنی. اینجاست که یکم داستان تیر و تار میشه. حالا اینا رو توضیح دادم، تو قسمت بعد میخوام بگم چجوری اینو بعد هندل کنیم. سپاسگزارم.